زبانی پارسی ای شعر ای نثری دری. ای زبانی پارسی ای شعر ای نثری دری. ای بهین ارسی نیاکان ای زبانی مادری. بازمانده سرد و گرمی حکمتی مشرق زمین، بازتابی ماهتاب و آفتابی خاوری. کرده در شعرت به امداد قلم ارژنگوار، نقش‌های گوناگون با صد هنر صورتگری. یاد بودی حافظ و سعدی و فردوسی راد، یادگاری رودکی مولوی و انوری. بافته از ریشه فضل و کمالت تار و پود، یافته از رنگ و بویت خط و خال و دلبری. در نوای جانفزایت پرده هایم زیر و بم، از بیات کرد و ترک و اصفهان و ششتری. باغ شعری پارسی آباد بادا کت رسد، زین هوای تازه نو نو میوه های نوبری. شعر سعدی چیست جامی خوشتراش زرنگار؟ شعر سعدی چیست جامی خوشتراش زرنگار؟ گشته لبریز از شرابی سرخ فامی خلتری. رودکی را یاد کن کز بوی جوی مولیان، کرد کاری شاعری را جمع با خونیاگری. ریگ آمو و درشتی های او را زیر پا، پرنیان کردی به جادوی سخن از ساحری. میر سامانی که ماندی دیر اندر بادغیس، میر سامانی که ماندی دیر اندر بادغیس. از بخارا شد روان به موزه با پای اوری. خاکی پاکی آریا گهواره فرهنگ و فضل، خاستگاهی پاکبازان مهد دانش پروری. من یک میراث دارم زان مواریث کهن، وارث فرهنگ ایرانم به این نیک اختری. هست دانشنامه شعرم یک ارژنگ نو، هست تاریخ حقوقم نامه های تنسری. هست در انگشتم از دانش سلیمانی نگین، هست در دستم ز فضل آینه اسکندری. هم نسب از شهربانو می برم تا یزدگرد، هم ز زهرا می رسم با عزت پیغمبری. ارثم از مادر نصیب آمد دو گوهر علم و حلم، وز پدر میراث بردم ذوالفقار حیدری. گرچه هم اسران من قدر مرا نشناختند، قدر خود دانم که بر ایشان نجویم برتری. ای امین بر خلق ایران کار را آسان بگیر، ای امین بر خلق ایران کار را آسان بگیر. گر چنین شد کار دنیا بی حساب و سرسری.